هی سلام. اگر شما تا بالا در وارد آپشن استفاده نکنین، چون زیاد است که شما قابلیت های بسیار مهم مایکروسافت ورد اصلا تجربه نکنین. خب ببینید که مطلب چی است. اگر وقتی شما وارد آپشن برین در فایل و در آپشن انتخاب کنین، بر شما این گزینه ها وا میشه. خب اینا تقریبا از 100 تا 100 تا شاید زیاد باشه. من همین چند تا مهم میشه برای شما به اینجا دیسکس میکنم یا به شما رد میدم. خب اول از جنرال شما میگم. چیزی که در جنرال شما باید بفهمین ایست که این قسمت اول بسیار مهم است. این منظور از چی است؟ اینو به شما نشان میدم. اگر من فعلا این تیرک آن است، اگر من آف کنم چی فرق میبینیم؟ ببینیم. اگر من سر این ورد کلیک کنم و من هیچ آپشن نمه، هیچ گزینه نمه که من چی کنم که از حرفا. اگر ایان باشه چی میشه؟ مثلا وقت دوباره کلیک میکنم ببینید که به من آپشنز آمد. من میتونم بسیاری کارا را مستقیم از این طریق انجام بدم. و فرض مثال سایز تغییر بدم، نوعیت خط تغییر بدم و یا رنگ تغییر بدم. این بسیار مهم است در ورد. دیگر چیزهای مهم در جنرال نیست. میریم در دیسپلی. در دیسپلی چیزی که شما مهم است که بفهمید. اگر کس از شما سوال کنه که من چطور فاصله های سفید در بین صفحه های نشان بدم و یا از بین ببرم، چه قسم پت کنم و یا چه قسم نمایان بسازمش. و از طریق از این تیرک میشین. می به چی معنی است؟ مثلا اگر شما تجربه کرده باشین در بین صفحه های ورد یک صفحه کاملا خالی میه و ورد او را دیلیت نمیکنه، یعنی از بین نمیبره. او فکر میکنه شاید صفحه خالی یک چیز باشه، اما با خودم و یا کس دیگه اگه باشه او یک درد سر است. یک صفحه همیشه میمونه و دیلیت هم نمیشه. شما از این طریق میتونید که صفحه های ناخواسته و یا سفید از این راسن گم کنید. خب من نمیفهمم اینجا شما نشان داده نمیتونید که باید من یک صفحه سفید باید کرییت کنید جور کنم و وقت میگیره، اما خودتان اگه ترای کنید بسیار خوب میشه. چیزی که دیگه مهم است در قسمت دیسپلی نیاز. اگر کس از شما سوال کنه که من هر دفعه که انتر میکنم این بغل خطا به من این علامه نشان میشه، من میخوام اینا رو گل کنم، من چی کنم؟ خب شما میتونید از این قسمت اینا رو گل و یا روشن کنید. اگر من اینا رو گل کنم هیچ وقت یاد اسکرین من نشان داده نمیشه و بعضی وقتا بسیار کار میه. بعضی وقتا ما میخواهیم که علامه پاراگراف مثلا در تکست ما معلوم شه و فاصله ها معلوم شه و یا تیرها معلوم شه. اگر ما بخوایم رو آف کنیم از صفحه ورد و شما میفهمین که از کجایی را آف و یا آن کنیم یا روشن و یا گل کنیم. چیز دیگه که بسیار مهم است در پرینتینگ است. وقتی شما یک چیز پرینت میکنین بعضی چیزهای شما در صفحه معلوم نمیشه. خب حالا شما میتونید که از طریق این آپشن چیزی که با شما معلوم شوه و یا نشوه کنترل کنید. و فرض مثال من میخوام وقتی که من پرینت میکنم این صفحه با من چیزهایی که رسم شده و یا سمبول باشه و یک چیز باشه در پرینت نبیه، من میتونم این از طریق گل کنم. من میخوایم اگر بخوایم که بیایم یا پس آن میکنم. مثلا یک بک‌گراند و یا یک رنگ و یا یک عکس در پرینت هیچ ظاهر نمیشه. اگر شما بخواید که ظاهر شود یه دوباره آن میکنید. اگر کدام معلومات پراپرتیز و داکومنتس که معلومات درباره اون داکومنت یا صفحه شما باشه وان پرینت شود این را انتخاب میکنید. بعضی از صفحه های ورد هیدن تکست یعنی کامنتس و چیزهایی که شما اضافه میکنید در پرینت ظاهر نمیشه. اگر ما بخوایم وان ظاهر شود او را از طریق پرینت هیدن تکست میتونم بیارم. و update field before printing یک بخش مهم است. با فرض مثال اگر شما یک چیز میخوایم پرینت کنید و پیش از پرینت کردن باید در جریان پرینت کردن شما یک چیز تغییر میدین، او در پرینت
اما چیز سابقهش میاد، چرا که آپدیت نیست. اگر شما ایره آن کنین، همون لحظه که شما ایره آپدیت کنین، همون لحظه در پرینت بر شما بیرون میاد. خب یک چیز بسیار مغلق است، میره بیتر از خودتان کنین. من یه پرینتر ندارم که بر شما نشان میتونم، اما قسم است. میرین در بخش پروفینگ. این یک بخش بسیار مهم است. این به چی به درد میخوره که مثلا بعض وقتا ما میخوایم تایپینگ کنیم، یک داکومنت انگلیسی باشه و هر زمان دیگه هم بر ما ورد غلطی های ما رو میگیره، غلطی های گرامری، غلطی های اصطلاحی، هر چی که باشه. اگر من اینا رو آف آن کنم، دو بسیار یک تغییر مهمه. به فرض مثال ignore words in uppercase، وقتی که ما حروف بزرگ نوشته کنیم تمام صفحه، این دو صورت به ما هیچ علامه ارور نشان نمیده. علامه ارور به این معنی که معمولا در صفحه های ورد حرف اول حرف بزرگ می باشه و بعدا حرف کوچک استفاده میشه. اگر من اینو آف کنم، در صورت حروف کلان مد نظر میگیرم و در زیرش علامه ارور یا غلطی میندازم. اگر من اینو ایگنور بگم، پس اگر من تمام تکست اگر تمام تکست ما با حروف کلان نوشته کنم یا به این قسم، او را به من هیچ ارور نمیگیره. در بعض لغت ها در دومش که نمبر داره، او را به من ایگنور کن یا نادیده بگیر. اگه میگه آن باشه، اگه آف باشه، وقتی که یک نمبر به فرض مثال این قسمت 13 years، اگه فعلا میبینیم که هیچ ارور نیست. اگه آن باشه، در زیرش یک خط سرخ وجود میاد که یعنی غلط است. نمبر هم را با لغات یک جای نوشته نمیشه. اما ما ایره ایگنور میکنیم بخاطر که ما میخوایم بعضی از حروف من نمبران داشته باشن در پولیخان. دیگه مثلا ignore internet and file addresses. بعضی وقتا ما در فایل خود آدرس اینترنتی یا آدرس یک فایل میندازیم که بر شما قبلا در برنامه بعدی یاد دادم که اول لینک است یا لینک است. اگر شما این آف کنید، آدرس و اینترنتی را به شما نشان نمیده. این کاملا نادیده میشه. دیگه چیزی که شما مهم است دی صفحه بفهمین، چک spelling as you type است. این به چی مدد میکنه؟ همون لحظه که شما تایپ میکنید، همون لحظه غلطی شما رو میگیره. یعنی قسم نمیکنه که شما تایپینگ مکمل تکمیل کنین، سیف کنین، بعد از او بر شما بگیره. همون لحظه که نوشته میکنین، همون لحظه بر شما غلطی های شما رو میگیره. و اینی گرامر است که گرامر نوشتارتان همون لحظه چک میکنم را با نوشتار خودتان. وقتی شما تایپ میکنین، همون لحظه گرامر شما را چک میکنم. دیگه چیزهایشان را نادیده بگیرین. مین دا سیف، این آپشن اول از بسیار مهم است. و چی به درد میخوره؟ فرض میکنیم که ما یک، خصوصا در افغانستان بی‌برقی زیاد است، شما یک کار در ورد میکنین، بعد از چند دقیقه برق میره. تمام کارهای شما اگر فکرتون نشه و هر دقیقه سیف کنین، کلش دیلیت میشه، کلش پاک میشه. بخاطر که از این کار جلوگیری کنیم، خب انسان از بعضی وقتا فکرش نمیشه که هر دقیقه کنترل اس بزنه که سیف شود. بهتر است که از این آپشن استفاده کنیم و بانیم که ورد، پروگرام ورد خودش بر ما اتوماتیک یا اتومات سیف کنه. بعد از هر دقیقه شما میتونید از این طریق دقایقش تغییر بدید. چیز دیگه که مهم است the languages. The language اینا کلش دیکشنریز. به چی معنا داره؟ که بین زبان ها میتونید شما یک داکومنت یا یک تکست نوشته کنید در روی صفحه وردتان. اگر شما میخواستین یک زبان دیگه ادش کنید در روی صفحه وردتان، شما میتونید از این طریق انتخاب کنید و این اد بگید و در اینجا انتخاب میشه. چیز دیگه که مهم است در قسمت word options این advances چی مانم؟ وقتی که من سر یک قسمتی از word رو کلیک میکنم و بالای از او یک کلمه دیگه نوشته میکنم، او رو عوض میکنه. این چی مانم؟ میبینید که با شما چه نشان میتونم. اگر من این رو آف کنم،
چی تغییر میاره؟ در این قسمت من یک چیز نشته میکنم. ببینید که من این سلکت کرده بودم، این چیز نشد. این قسمت من سلکت کردم، این چیز نشد، بلکه در پولی از این بالای سر از این نشته شد. بعضی اوقات ما میخوایم که بالای سر از این یک چیز نشته شد. میفهم که شما رو کانفیوز ساختم، من ببینید که چی فرق میاره. اما پس برم در options و در advanced من نشته کنم type replaces selected things text ببینید فرق چی است. من اینا رو بازم قسمت تکست سلکت کنم و اگر من یک چیز نشته کنم، ببینید که تکست گم شد. به جای از این چیزی که من نشته میکنم او وصل شد. فکرتان است؟ این بسیار یک چیز جالب است و بسیار مهم است که باید یاد داشته باشید. دیگر چیزی که به شما مهم است کنترل کلیک است. این به چی معناست؟ مثلا به فرض مثال یکی به شما شد. من میبینم که اگر من اینجا کدام لینک داشته باشم، لینک نیست. خب من اینجا لینک داشته میکنم، مثلا میبینیم وقتی که من یک سایت اینترنتی رو نشته کنم، مستقیما وارد به من میفهمه که یک وبسایت اینترنتی است. وقتی مثلا از کنترل کلیک بزنم، من راساً به صفحه ورد میبرم. اما برعکس اگر من بخوایم یا آپشن آف باشه من نبرد اون صفحه، من میایم در advanced اینو آف میکنم. وقتی که آف کنم، بعد از اگر من چی کنم، هیچ کار نمیده. کنترل انتر هیچ چیز نمیکنه. من راساً در ورد نمیبرم. این بعضی اوقات یک سوال تریکی است که پیش ما سوال میشه، اما خوب است که بفهمید. خب دیگه چیزهای از این مهم نیست و راستش بگویم من خودم همین چیز استفاده نمیکنم که چی کار میاره، اما چیزهای مهم به این صفحه فقط این ویدیو چیز است. این یک آپشن ورد آپشن یک روز مکمل کار داره که خود شما یه پرکتیس کنید ببینید که چی میکنم. اما مطمئن هستم که من چیزهای مهم ترین چیزهایشون رو به شما یاد دادیم. اگر کدام چیزی از پیش من مونده، شما رو به من میتونید نشته کنید و یا معذرت میخوایم. دیگر چیز در ورد آپشن قابل استفاده نیست و مهم نیست. خب امروز امید است که یک چیز خوب یاد گرفته باشیم. تا برنامه بعدی، خداحافظ.